چله تابستونه، مثل اسم تو وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. سلام سلام سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های شنبه شبا از یوتیوب، اینستاگرام و این شبکه‌ها به صورت همزمان در خدمت شما. ای بابا یادم رفت چی میخواستم بگم، انقدر که حواس آدمو پرت میکنی. بیا رو متن منو ببینم. چی میخواستم بگم؟ چشم هم نمیبینه، اینکم کو. یادم اومد چی میخواستم بگم. ممنون. خواستم بگم که خیلی مسئله مهمی هم بود اتفاقا. خواستم بگم بریم سراغ برنامه این هفته. خب امیدوارم که این دیگه آخرین هفته‌ای باشه که ما برنامه رو با سوژه فوتبالی و جام جهانی استارت میزنیم، چون دلاور مردان تیم ملی بالاخره بعد از 3 تساوی قهرمانانه یه جوری جام جهانی رو ترک کردن که تا سالها سوژه باشن و قلعه‌نویی مجبور شه ساعت رولکسش رو بفروشه تا خرج تراپیش در بیاد. من به نظرم نمیشه این اتفاق بیفته، خیلی احتمالش کمه، مگر اینکه حالا آقای قلعه‌نویی میگه که خدا با ما حالا این اتفاق سر ناسازگاری داشت گفت. من فکر می‌کنم مگر اینکه بخواد خدا کسی رو تنبیه کنه ناسازگاری در کار نیست. البته تنبیه هم که خب باید یه اثری داشته باشه یا نه؟ وگرنه اینا که همون اول انقلاب داشتن تنبیه می‌شدن تا الان. دیگه این اواخر کارش به تنبیه فیزیکی هم رسید و نصف سران مملکت کتلت شدن، ولی هنوز دست از حماقت‌ها و جنایت‌هاشون بر نداشتن. و بقیه تیم‌های آسیایی رو ببینید دیگه، 4 میلیون یورو کاناواری فوتبالی بازی می‌کرد که تو لیگ 1 ایران بازی می‌کنن. بلند بزنی توپو. قطر رو دیدید وضعیتشو، عراق رو دیدید وضعیتشو، اردن رو دیدید، کره جنوبی رو دیدید وضعیتشو چه اتفاقی افتاد. خب به سلامتی اون فرمول معروف همه انن فقط ما خوبیم از اخبار اقتصادی و سیاسی وارد اخبار ورزشی هم شده. مشکلاتی که داشتن، نزدیکترین تیم به صعود به مرحله بعدی و صعود از مرحله گروهی ایران بود. اینو باید بهش اشاره کنیم، وظیفه ماست. این بچه‌ها شایسته تحسینن. نزدیکترین تیم به صعود؟ الان یعنی داری به اول شدن بین سوم شده های صعود نکرده افتخار میکنی؟ واقعا که فتح‌الله زاده حتما یه چیزی میدونست گفت آبشو بدین میساقی بخوره، چون این حجم از گو حتما تو گلو گیر میکنه. آب درنگ قراره که با توجه به نظر مسئولان تو فرنگستان لغت اینه که دیگه از واژه هیدریشن بریک استفاده نکنیم، از آب درنگ استفاده کنیم. آب درنگ؟ آب درنگ واژه قشنگیه ها، ولی خب نه واسه فوتبال. اینو باید واسه بابای اونی که این واژه ها رو درست میکنه و بابتش بودجه میلیاردی میگیره استفاده کنیم. مثلا بگیم کاش بابات اون شب آب درنگ کرده بود. حالا صحبت سر اینی که آب درنگ دلایل ورزشی داره یا نه سود بزرگ واسه فیفا. اون آب درنگ فوتبالی که خب هم سود ورزشی داره هم سود مالی برای فیفا، ولی اون آب درنگ سیاسی که مد نظر ماست اگه 47 سال پیش اتفاق میافتاد واسه یه ایران 90 میلیونی مفید بود و سود داشت. ایشالله تیم ملی ایران یک کاری میکنه، ایران یک هفته تعطیل میشه. اینم قولشو شما دادین، عملشو ترامپ کرد. با 4 تا موشک یه کاری کردین کل کشور واسه تشییع جنازه یه هفته تعطیل بشه. روز دوشنبه آسمان تهران به صورت کامل بسته خواهد شد به دلیل مراسم تشییع پیکر رهبر شهید انقلاب اسلامی. نه فرودگاه مهرآباد نه فرودگاه حضرت امام خمینی هیچ پروازی رو نخواهند داشت. فضای سرزمینی هر دو فرودگاه بسته خواهد بود. حالا چرا آسمون رو کلیر کردین؟ میخواین آفتاب بهتر بتابه زمین میت یخش باز شه؟
نترسید بابا، اونی که عزادارتون کرده حتما اجازه عزاداری رو هم داده که جرأت کردین در یخچال رو وا کنین. محدودیت اینترنتی به هیچ وجه ما نداریم، این هماهنگی‌هاش انجام شده. وای چقدر دموکراتیک. طبیعیه. خب شما اینترنت رو فقط زمانی قطع میکنید که ممکنه آمار جاویدنامه و تصاویر عزاداری پدر و مادراشون پخشه. واسه پخش تشییع جنازه حکومتیتون که حاضرید استارلینک نظری هم بدین. امکان ورود ساک یا کوله پشتی یا اجسام و اقلام حجیم به داخل مصلی وجود نداره. مرحوم به قدری امنیت و آرامش رو در کشور گسترده بود که حتی توی تشییعش هم احتمال جنگ و بمب و ترور و کشت و کشتار هست. میخواید اگه خیلی سختتونه مثل امتحانات مدارس و دانشگاه تشییع جنازه هم غیر حضوری برگزارش کنید. بزنین تو کار عزاداری آنلاین. عزاداری آفلاین نداریم، ما عزاداریمون آنلاینه. اونایی که عزاداری آفلاین میکنن فقط شمر و یزید و لعنت میکنن، برای امام حسین گریه میکنن. اما اونی که آنلاین عزاداری میکنه شمر زمان خودشو میشناسه، یزید زمان خودشو میشناسه، هرمله زمان خودشو میشناسه. عزاداری آنلاین؟ حالا من یه شوخی کردم، نکنید بابا این کارو با ارزشای خودتون. اینجوری که یزید تا بیاد لشکر کشی کنه 100 بار نتش قطع میشه و هنگ میکنه، سرعتش میاد، اصلا به کربلا نمیرسه که شما بخواید در و دکون درست کنید از داستانش. تعجب میکنیم تو کشوری که معمارش امام خمینی بوده با اون ادبیات با دشمن. بله اما معمار بود، معمار قابلی هم بود و چون مدرکش رو از دانشگاه فنی مهندسی حوزه علمیه گرفته بود تونست ستونهای یکی از بزرگترین حماقت‌های تاریخ بشریت رو پهن‌ریزی کنه. حالا ممکنه ادبیاتش خوب نبوده ولی اقتصاد و بناییش که خدایی خیلی خوب بوده. بعد تویی که مسئولی یه دفعه میری با یه ادبیاتی حرف میزنی، آقا گندم حالا اگه از اینا هم گرفتیم فلان. من نگاه کردم دیدم مشکی هم نپوشیده تو ایام محرم. به خدا آدم قلبش درد میاد. الان مشکل قلبت با رنگ لباسشه که چرا مشکی نیست؟ میخواین سری بعد رضا صادقی رو بفرستید مذاکره؟ حالا درست خواننده است ولی از عراقچی و قالیباف بهتره ها. محرم و سفر و قربان و قدیر هم نداره، همیشه مشکی میپوشه براتون. ای خدا هر کس قابل هدایت از این آقایون هدایت بفرما. هر کس میخواد مقابل ولایت بیسته اول رسواش کن بعد ریشه کنش کن. الهی آمین، الهی آمین. ایشالله خدا نه تنها هر کسی که جلوی ولایت ایستاده بلکه هر کی که کنارش، پشتش، بالاش، پایین، هر جاش ایستاده رو ریشه کن کنه. الهی آمین. چه مانعی داره شما به این خانم بی حجاب یا بد حجاب بگی خواهر من شزی عاشورای امام حسینه، دلت نمیخواد لباس حضرت زینب رو بپوشی؟ بابا اسکل تو هنوز تو فکر چادری کردن بی حجابایی؟ حاجی خبر نداری تو این دیسکوهای خیابونیتون کم مونده خواهران با حجاب چادر رو در بیارن لباس بانو جنیفر لوپز رو بپوشن وسط خیابون شیک بزنن ها؟ برادران مسئله حجاب مسئله اصلی دین ما هست. چرا در فرانسه جلو حجاب رو میگیرن؟ خب حالا چرا شما ارازشه همش پا میشید میرید اروپا که توش جلوی حجاب رو میگیرن؟ پاشید برید همون یمن و عراق و فلسطین دیگه. والا اشکالش چیه؟ بعدش هم حالا یه جا مثل فرانسه خیلی به اعتقادات شما احترام نمیذارن، به جاش یه سری کشورهای دیگه امثال شما رو میپرستن مثل هند. چرا در کشورهای غربی نمیذارن دخترهای با حجاب به دانشگاه برن؟ به خاطر اینکه حجاب تابلو اسلامه. بابا شما در کشور غیر غربی خودتون زنان با حجاب خودتون اگر بمیرن اسمشون رو نمیذارین رو سنگ قبر چاپ بشه، تو آگهی ترحیم به جاشون ایموجی گل چاپ میکنین. بازم دم اونا گرم که دانشگاه رو ممنوع کردن. فقط روند عادی سازی بی‌حجابی از طریق محافلی که در شمال شهر تهران و جاهای دیگه وجود داشت، یعنی در آرایشگاه‌ها، باشگاه‌ها، محافل دوستی، محافل، از این طریق این مسئله عادی سازی میشد. والا پوشش اختیاری کلا یه چیز عادیه در همه جای جهان، منتها شما بعد انقلاب به زور پونز و کمیته و گشت ارشاد سعی کردید مقوله سر تو ما تحت دیگران کردن رو عادی سازی کنید.
دوستی بوده به من گفت من یک خانم محجبه رو دیدم، خودش مفت دیدم که از منطقه از شهر اومد رفت توی محل کارش مکشفه شد تو محل کار چرا که شغلش رو از دست نده. یعنی تقریبا ما با یک بی‌حجاب سازی اجباری توی بخش متجدد شهر تهران روبرو هستیم. مکشفه سازی اجباری ها. خب اگه داستان‌های تخمی تخیلیتون ذره‌ای حقیقت داشته باشه، این نشون میده که بچه‌ها شما نتونستید به هیچ ضرب و زوری حریف زن ایرانی بشید. اگر رها نکنم به این معناست که من از فردا باید به اون خواهر خودم که پوششش درست نیست مثلا با سیلی بزنم تو گوشش یا فلان. نه، قطعا به این معنا که نیست این مسئله. نه، با سیلی نمیزنید، با ماست میزنید تو سرش، یا با اسید میپاشید تو صورتش، یا با قلاده زندگیری میکشیدش رو زمین، یا با بیماری زمینه‌ای جونشو میگیرید. ولی سیلی نه، سیلی نه. برخورد دست با صورت نامحرم خط قرمزه. نظر من باید اسلامی بودن رو توی بعضی مناطق کنار بذاریم، کوتاه بیایم، یه دنده عقب بیایم. هرچی که ما میگیم وحی منزل نیست، یه دنده عقبی بگیریم بگیم آقا مثلا توی کشور ما بعضی مناطق آزادی وجود داشته باشه. آفرین، والا همه مردم دنبال همینن، میخوان یه سری مناطق آزاد توی کشور وجود داشته باشه. خیلی زیادم نه، بعد 31 استان آزاد بشه کافیه. یه دنده عقبم بگیرید، یه 50 سال برگردید عقب، همه راضی‌ان. ما الان چقدر افراد هستن تو ایران که برای مثلا یه کنسرتی، برای یه عشق و حال لب دریایی، برای یه سری کارهایی که تو اینجا محدودن میرن خارج از کشور. چه سرمایه هایی داره از کشور خارج میشه به خاطر اینکه مثلا یه کنسرت برن، به خاطر اینکه یه برن لب دریا، به خاطر اینکه یه سفر خارج از کشور داشته باشه، در صورتی که ما تمام مناطق گردشگری رو داریم. این آهنگ غم انگیزی که زیر زرزراشون میذارن خیلی تاثیرگذاره. البته کنسرت خارج رو که مردم به خاطر ابی و قمیشی و داریوشش میرن، میخوان اونا رو ببینن، وگرنه که یه توکفا میرفتن میدون ولیعصر به صرف کیک و ساندیس و پرواز همای سرگورابی، تازه روش دوتا قیصر هم اشانتیون میدادن. چقدر خوب میشه تو کشور ما اگر این اتفاق بیفته. بعضی جاها آزاد، اینجا قوانین اسلامی برقرار نیست، اتفاقی هم نمیفته. اتفاقی نمیفته؟ چرا اتفاقا اسلامتون اگه اجرا نکنید خیلی اتفاقا میفته. مثلا دیگه هیچ بانکی نمیتونه با بانکداری اسلامیش وام 108 بده. دیگه هیچ خودروسازی نمیتونه پراید 1 میلیاردی رو پیش فروش 3 ماهه کنه بعد از 12 ماه تحویلم نده. دیگه هیچ چای دبشی نمیتونه 3 میلیارد ارز دولتی بگیره باش BMW بیاره. کی گفت اگه قوانین شما اجرا نشه هیچ اتفاقی نمیفته؟ به گا میریم. بی‌حجابی و عریانی که در خیابان‌ها داریم می‌بینیم و متاسفانه هیچ اقدامی انجام نمیشه. در برابر بی‌حجابی و عریانی اقدامی نمیشه؟ چرا آقا؟ اقدامات که زیاد داره انجام میشه. باهاشون مصاحبه میکنید، ازشون عکس میگیرید، واسهشون آهنگ میخونید، شبی 2 میلیون هم که بهشون جایزه نقدی و غیر نقدی میدین. دیگه چیکار باید بکنین؟ کلیه ضابطین ما مکلف هستند با اقداماتی که موجب به توهین به نظام ما میشه، به توهین به دین ما میشه. امروز برخی از عریان سازی هایی که در خیابان ها میبینیم موجب وهن نظام شده. دیگه گذشت اون زمان که بی‌حجابی موجب وهن نظامتون میشد. نظامی که توش بزنن شخص اول مملکت رو بکشن، بعد به جای خونبه ها آرد نخودچی و چوسفیل بدن، دیگه هیچ چیزی موجب وهنش نمیشه تا ابد. من از همه ضابطین میخوام در این حوزه ورود پیدا بکنن و با مصادیق عریان سازی در خیابان ها برخورد بکنن. نه انگار اینا واقعا بوی یونجه آمریکایی به مشامشون خورده دارن رم میکنن. ولی خانمای محترم نترسید، همچنان با هر پوششی که دوست دارید برید تو خیابون. فقط مثل قبل که یه تیکه پارچه میذاشید گوشه کیفتون، الان یه دونه پرچم بذارید تو کیفتون تا خواستن پاچتون رو بگیرن در بیارین بچرخونید، یه بزن که خوب میزنی هم بخونید، عین میتی کمان جلاتون سجده میکنن. ما الان 100 روز بیشتره، همش شب و روز تو سیستم در حال فعالیتیم. یه روز بنده مرخصی نبوده. هنوز واسه این یه میکروفون نگرفتیم. همین دیگه، اصلا یکی از مشکلات مملکت همینه. وگرنه طبق آمار رسمی با ثبات‌ترین دوران اقتصادی این کشور دقیقاً در زمانهایی بوده که رئیس جمهور نداشته. یکی اون یه هفته‌ای که محمود قهر کرده بود سر کار نمیرفت.
یکی همون یه ماهی که پرپکان دچار فرود سخت شده بود. حالا این تازه در قدرت نبودن رئیس جمهوره. تو فرض بگیر یه روزی بیا که کلا هیچ کدومتون سر کار نباشین. این مملکت بهشت میشه، بهشت. ما کاهش قیمت در بسیاری از اقلام در هفته گذشته رو داشتیم و پیش بینی میشه که انشالله روند کاهنده تورم رو مشاهده بکنیم. حالا ما که اونجا زندگی نمی‌کنیم ببینیم اوضاع از چه قراریه، ولی تا جایی که میدونم فعلا تنها چیزی که قیمتش کم شده کاهو یونجه آمریکاییه که اونم مصرف شماست. مردم عادی مرغ و گوشت براشون مهمه. ما انشالله تورم سه رقمی رو انشالله نخواهیم دید. اجازه یعنی تا 99.99% باشه اوکیه دیگه ها. مشکل فقط با تعداد ارقامشه که سه رقمی نشه. یه جوری نوشتن هر کی به خونه این کار نباشه میگه به تحریم‌های اولیه ثانویه رو برمی‌داره، به ایران غرامت 300 میلیارد، به فلان. چرا یه رده تو این میبینی؟ یه رده فریبکاری. اون رده چیه؟ 100 تا آب نبات چوبی الکی انداخته جلوت، مروارید ازت، یه دونه مروارید دراره. تو چجوری رود میشه میری توی اون سازمان باز دوباره میشینی جلو دوربین حرف میزنی؟ من جای تو بودم مثلا خیابون ولیعصر دیگه رد نمیشدم. خیلی سنگ پایی بابا. دیگه خب کسی که با رهبر مقوایی خر میشه با آب نبات چوبی چرا نشه؟ مگه آب نبات چوبی چی از ذرت مکزیکی کمتره؟ اینا واسه 6 میلیارد دلار پول بلوکه شده تنگه خودشون هم وا میکنن، چه برسه به تنگه هرمز. شناورهای دوباره سعی کردن از مسیر غیرقانونی و ناایمن جنوب تنگه هرمز، مسیری که در عمان پیش بینی شده که با فشار امریکایی ها داره صورت میگیره، عبور کنه که نیروهای مسلح ما، نیروی دریایی سپاه پاسداران ما با اون شناورها برخورد کرده. میفهمی چی میگه؟ میگه شناوره رفته بود توی منطقه ناایمن، ما با موشک و خمپاره برش گردوندیم. وقتی به یه مسیری میگن ناامن بگید چشم، چون اگر ناایمن هم نباشه اینا اینقدر مین و خمپاره و موشک و پهپاد میزنن توش که ناایمن شه. متاسفانه شما غربی‌ها تازه دارید با منطق حکمرانی آخوندی آشنا میشین. اینا 40 سال هر کی یه پیک عرق خورده باشه رو 80 ضربه شلاقش میزنن. چرا؟ چون واسه بدن ضرر داره، ناایمنه. تو ازدواج کردی؟ حاضر این با این بسیجی ازدواج کنه؟ با سپاهی. با سپاهی مشکل نداره؟ نه مشکلی ندارم. به این میگم فاتی کماندوی جهش یافته. اینا فرقشون با فاتی کماندوهای عادی دو چیزه، هم حجاب ندارن هم مزنه قیمت دستشونه. یارو میپرسه با بسیجی ازدواج میکنی؟ این میخنده میگه نه سپاهی دوست دارم، یعنی میدونه پول دست کیه. بسیج تهش یه معافیت سربازی و یه سهمیه کنکوره، تهش هم باید قیمه نظری بخوری، ولی زن سپاهی بشی نون تو روغنه. آفرین، خوشم اومد، باریکلا نشون دادی که اقتصاد فقط مال خر نیست، مال شما هم هست. بچه‌های لانچری چی؟ بچه‌های لانچری که دمشون گرم اومد. با یه لانچری هستین ازدواج کنین؟ خیلی سخته. آخه پا لانچری سختشه، پا دکل نفتی میپسنده. حقم داره، خب به هر حال طرف باید یه مزرعه بیت کوینی، یه سهام کارخونه‌ای، 2 تا نفتکشی چیزی داشته باشه که پس فردا اگه اتفاقی افتاد بتونه مثل بشار اسد دست زن و بچه رو بگیری ببره روسیه. اگر اسم تو امیر است، بچه تو امیر هست، عوض کنید. کسانی که اسمشون امیر هست یا خودشون مشکل دارن یا پدر مادرشون. مشکلات عجیبه ها. و شاید شما خیلی امیر خوشوقت ندیده باشید. راست میگه. من هر امیری دیدم یه مشکلی داشته تو زندگیش. اون از امیر کبیر که تو حمام کشتنش، اینم از امیر دریابان شمخانی که توی خونه نقطه زنیش کرد. اگه میخواین خودتون و خانواده‌تون دچار مشکل نشن، اسم بچه‌تون رو بذارید محمد باقر. هم خوشگل میشه، هم بور، هم پشت کارش اونقدر بالا میره که در آینده یک شب پله‌های ترقی رو طی میکنه، فرمانده نیروی انتظامی میشه فرمانده کل قوا. اون کلمه ارزشی از کجا اومده؟ کی این مرزبندی‌ها رو ایجاد کرد؟ واقعا این واسه ما هم سواله. کی اولین بار به بی‌ارزش‌ترین و چیپ‌ترین و خودفروخته‌ترین قشر جامعه که میشه با شبی 2 میلیون کرایه‌شون کرد میگفت ارزشی؟ کی؟ الان یه خانم کم حجابی جلوی من بشینه، واکنش من چیه؟ والا با شناختی که ما در این مدت از شما آلت‌های سرگردان دائم التحریک به دست آوردیم، اگه همونجا گلنا رو در نیاری از جیبت مشغول نشی خیلی با جنبه‌ای. خیلی از ماهایی که شاید تو این چارچوب داریم فعالیت میکنیم، کار میکنیم یا زندگی میکنیم، اعتقادمون هست،
همچین نگاهی نداریم به این عزیزان. میدونم بابا، شماها این اواخر دیگه خیلی با حجاب و بی حجاب براتون فرقی نداشت. بی حجاب باشه ولی کف خیابون هیدر هیدر کنه میشه عین تاج سرتون. با حجاب باشه ولی نقدتون کنه میشه فاطمه سپهری. چه کسی باعث شده که این مرزبندی ایجاد بشه؟ بگن تو بسیجی هستی، تو انقلابی هستی، تو ارزشی هستی. سوال ازت دارم میکنم، کی؟ امثال امام جمعه رشت مثلا. حالا یه جوری این امام جمعه رشت و شماتت میکنن به خاطر گیر دادن به بی حجابا که انگار امام جمعه قم و مشهد و تهران و تبریز جمعه با شلوارک میرن بالا منبر روزه میخونن که تابو شکنی بشه. یه اتفاقی افتاد 1401 جمهوری اسلامی مجبور شد عقب نشینی کنه و الان توی سنگریه که دیگه اینا دشمنش نیستن. میدونیم آقا، شما الان در سنگر رو یه جوری رو به همه باز کردید که دیگه میا خلیفه و بقیه پرنستارای انقلابی هم با دوشکا و آرپیجی نشستن کنارتون. من الان چی بگم که طنزش از طنز خود ویدیو بیشتر باشه؟ اصلا یه جور جیغ جیغ کرد با این صدای تخمیش که من 10 بار ویدیو رو گوش کردم ببینم چی میگه که برینم بهش. حتی نفهمیدم حرفش چیه، زبون بسته. فقط فهمیدم داره میگه خاک تو سرمون شده این چیزا که خب اینم اتفاق جدیدی نیست. شما همون موقعی که انتقام سخت سردارتون رو از مارمولک‌های صحرایی اطراف عراق گرفتید خاک به سرتون شده بود و خبر نداشتیم. در حین وقت خریدن اون رهبرون رو از دست دادیم. میگن که بعضی از مشاورین اعضای تیم مذاکره کننده اسم نیوردن. میگن ما هم میدونیم توافق خوبی نیست، قابل دفاع نیست، فقط میخوایم وقت بخریم. نه دیگه، زیاد اگه بخواین دشمن وقت بخرید تهش همین میشه که مجبورید علاوه بر وقت گندم و سویا و ذرت دشمنم بخرید. بعدم مواظب باشید 100 خورده روز وقت خریدید، هم ترموستات یخچال رهبر قبلی سوخته، هم از الان هر لحظه ممکنه ترامپ بزنه اشتراک چت جی پی تی تون رو هم کنسل کنه و باز بی رهبر بشید. علل بیجا میکنید که خلاف نظر رهبری قدم برمیدارید. علل اصول آخرین باری که شما دست به امضایی زدید هنوز گرفتاریاش بر گردن مردمه. جای برجام هنوز داره درد میکنه. اثرهای اقتصادی برجام هنوز رو دوش ما. علل اصول که نه، ولی علل دخول مطمئنی اونی که هنوز جاش داره درد میکنه جای برجامه؟ شاید جای باجناقتون باشه. اون جایی که خلاف میل ولی قدم برداشتید، نه عذاب به شما، عذاب بر جامعه شما نازل. عذاب؟ والا فعلا که شما با حوریای بی حجابتون و صیغه ساعتی و بخور مفتی بهشت الهی رو شبیه سازی کردید کف خیابون. عذاب چیه؟ مردم، من هر باری می اومدم این چند سال اخیر بیشتر شعرها رو پرینت میکردم، یه نسخه برای آقا می آوردم. آقا من شعرامو آوردم، یکی امشب به من بگه من این شعرامو کجا تحویل بدم برم. فعلا تا آتش جنازه بخواد تموم بشه برو با آهن رو بچسبونشون به در یخچال بغل عکسای یادگاری از سفر به پوکت و پاتایا تا ببینیم بعدش چی میشه. هر چی میخونم مثل همیشه برات آورد. دیگه کاری نمیشه کرد دیگه، الان دیگه تنها باده که شعرها رو اینجوری بگیری دستشون کنی لولشون کنی دیگه. تا میدونی دیگه چجوری استفاده کنی با توجه به تجربت با باچه دادی. آقا بر چی برمیگردی میگی که اگه محصولات آمریکایی کیفیت داشته باشه میریم میخریم؟ با کی دارید معامله میکنید؟ با کی دارین معامله میکنید؟ با همونی که از 3 سال پیش داشتید میگفتید یارو اهل معامله است دیگه، ترامپ. الانم معاملهشو داره نشونتون میده دیگه. یعنی اصلا بحث خرید نیست که، قرار بر معامله کالا به کالاست. رهبر میدید جاش غلا تحویل میگیرید. اگه محصول آمریکایی کیفیتش خوب باشه میخریم یعنی چی؟ اینو دیگه از نماینده‌های مجلس و وزیر وزرای خودتون باید بپرسی که با گوشی آمریکایی فیلتر شکن آمریکایی رو فعال میکنن، میان توی یه اپلیکیشن آمریکایی که صاحبش بزرگترین بیزینسمن آمریکاست توییت مرگ بر آمریکا میزنن. تو ژاپن لند کروز اصلا خیلی کم دیده میشه، چون برای خودمون نساختیم، برای آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها و عربا ساختیم. چی جالب، تو ایران هم لند کروز خیلی کم دیده میشه چون برای مردم عادی وارد نشده، فقط زیر پای توله زاده های رندیه. توله کیا؟
طول همونایی که معتقدن لندکروز با 206 هیچ فرقی نداره. واقعا یعنی پولدار لکسوس سوار نمیشن؟ نه زیاد. مگه میشه؟ بعد چجوری میفهم یه نفر پول داره پس؟ پولداران ژاپنی مثلا جوونا رو مهمون میکنن که حمایت میکنن. اتفاقا تو ایران هم هستن آدمای پولدار با شرفی که از جوونا حمایت میکنن. از قضا همین دیماه امسال هم یکیشون 4 تا استوری گذاشت از حرکت جوونا حمایت کرد. گرفتن اموالشو مصادره کردن. شما از این بلاها سر پولداراتون نمیارین؟ منبع چپاول خوبی میشه ها. بهترین پادشاه ایران در طول تاریخ شاه عباس کبیر. آرزو داشتم در خدمتشون باشم. چون خیلی شجاع بود. باز خوب اسم یه شاه واقعی رو آوردی. با این حجم خایمالی تاریخی که تو در این مدت کردی من انتظار داشتم وقتی حرف از شاه مورد علاقت میشه بگی آیت الله شاهرودی. نالایق ترین پادشاه در تاریخ ایران جانشینان کریم خان زند. عجب چه جالب. پس کریم خان زندم یه جورایی مثل امام بود. اونم میگفتن خودش خوب بود جانشینانش بد بودن. بهترین هنرمند تاریخ ایران هنرمند تاریخ ایران دکتر گل گلاب. دکتر گل گلاب کیه؟ یه ای ایران خونده دیگه. تو باید یکی رو بگی که جایگاهش در زمینه هنر عین جایگاه تو در زمینه تاریخ باشه. بعد بگی مثلا قیصر یا مهران رجبی یا واشقانی. گل گلاب چرا؟ من میگم کسی که موشک هایپرسونیک ساخته من پوتینشو میبوسم. پوتین که خوبه، تو رو ول کنن کمربندش هم میبوسی. اون کسی هم که یه سطل ماست و یه شونه تخم مرغ و با قیمت درست نتونست بده به مردم، خاک بر سر مدیریتش. موضوعم کاملا مشخص است. خب مردک وقتی هم به ثروت مملکت و خرج ساختن هایپرسونیک کنین معلومه که قیمت ماست و تخم مرغ رو نمیشه کنترل کرد. مرغ که نمیتونه در کونش خودش برچسب تخفیف 50% بزنه نصف قیمت تخم کنه. گرایش سیاسی تو رو نه پهلویچی میبینم نه ارزشی میبینم نه میگم تو رو اقتدارگر میبینم. زکی آقا اصلا پهلویچی اصلی اینان. این نونی که اینا از زدن پهلوی و حمله به شاهزاده میخورن و هیچ سلطنت طلبی تا حالا نخورده. بعد بهش میگه اقتدارگرا؟ ایشون اقتدار به ماله. یعنی مالنده یک حکومت اقتدارگرا که اونم اقتدارش فقط واسه مردم خودشه. به بقیه که میرسه یهو اهل مذاکره و تفاهم و یونجه خوری میشه. در 18 و 19 چون مصداقی حرف زدیم، تو به عنوان امین زندگانی چی کار میتونی بکنی؟ من دوست دارم بقای اجتماعی رو از نزدیک ببینم. هر چی بگی میگم ماله نکش. نه بکش راحت باش. چرا خجالت میکشی؟ مواد که نیست، ماله است. بکش که پول تو کشیدنه الان. دستکش کار دستش بود. دستکش از اینایی که سیم برق و لخم بگیری اتفاقی نمیفته برات دستش بود و من نیم ساعت اینو رصد کردم. چرا جیب تو اینقدر پر فندکه؟ هر چقدر استعداد بازیگری نداری ولی استعداد بازجوییت خوبه. پسر تو که انقدر به لباس شخصی بودن علاقه داشتی چرا از اول رفتی سراغ بازیگری؟ جای سینما میرفتی پایگاه بسیج خب. چرا صورتتو پوشوندی؟ این همه جوان بدون پوشش بودن. واقعا برات سوال چرا یکی توی تظاهرات صورتشو پوشونده بوده؟ چون توی اون مملکت یه سری آشغال رأس کارن که صد آشغالو بسوزونی انگار خونه‌شون آتیش زدی. چون اونجا عروسک موش به درخت آویزون کنی خودتو میخوان آویزون کنن. متوجه شدی چرا یا بیشتر توضیح بدم؟ تو در لیست بازیگران حکومتی هست. من که اصلا من خود حکومتم مثلا میدونی و خوشحالم تو از من جلوتر. آره من پرچم دارم. البته اونی که شما دستتون گرفتین پرچم نیست، دستماله. شما دستمال دارین. مونتاژ ذهنی خودمو دارم. میگم خب زندگانی امشب سریال داشته، حالا سریال من یه سال پیش ساخته شده. بعد از این سخنرانی یا این گفتگو بوده تو ذهن من زندگانی میشه آدم نظام. آها پس میگم چرا ما بعضی از این آخوندا رو تو تلویزیون میبینیم یاد گراز میافتیم؟ نگو مونتاژ ذهنیه. بعد نماز جمعه اینقدر راز بقا نشون میدین همین میشه دیگه. مثلا یعنی چی تو آدم حکومتی تو آدم نظامی یعنی چی؟ این طالب این فکر کردی؟ آخه اگه فکر کنه که میفهمه معنیشو. مشکل اینه اونی که حکومتی نمیخواد فکر کنه. وگرنه هر ابلهی میدونه که حکومت یعنی صاحب قدرت و مردم یعنی تحت سلطه قدرت
و چون ما در مورد حکومت سوئیس و نروژ و دانمارک حرف نمیزنیم و در مورد جایی حرف میزنیم که اگه یه شهروند معترض بیاد بگه ای ریدم تو این حکومت، جوابش زندان و اعدامه، و اگر صدها هزار شهروند دیگه در حمایت از اون هم صدا بشن و بگن ای ریدیم تو این حکومت، اونا هم جوابشون کشتار جمعیه. اگه توی هنرمند مملکت هم صدا با هموطنان داغدارت نشی و نگی آی منم ریدم تو این حکومت و بجاش ریدمان حکومت رو دولوپی روی آنتن نوش جان کنی، میشی حکومتی. چون توی سیستم دیکتاتوری تو دو سمت بیشتر نداری، یا با مردمی یا با حکومت و حامیان حکومت. امیدوارم معنیشو فهمیده باشی، هم تو هم هر کی خودشو به نفهمی زده. شما شغل چیه باشه؟ من اسنپ کار میکنم. خب گوشیت چیز شده، رجیستر شده، توسط کی رجیستر شده، کجا؟ خب اینا رو پولشو دادم. پولشو دادی؟ کجا رجیستر کرده؟ مخابرات مال کیه؟ نه، کسی به اون دکتر مهندسی که به خاطر بیکاری مجبور شده اسنپ کار کنه که نمیگه حکومتی، ولی راننده اسنپی که گوه حجاب مسافرشو بخوره و اطلاعاتشو بده به همونجا که مخابرات مال اونجاست، اون حکومتی هم نباشه میشه ارزشی قایم مال حکومت. یه چیزی تو مایه‌های خودت و مجری تلویزیون. میگویند قرار است بعد از سالها تهران را ترک کنید. هم تهران را هم یخچال را. هوا هنوز گرم است. من نفهمیدم این الان چه برنامه‌ایه؟ گفتگو اخبار روزخونیه یا هواشناسی؟ میشود نروید، میشود ما را تنها نگذارید. الان دیگه بعد از 120 روز تازه میگید کاش تنهامون نذارید؟ خوب رفتین دوراتون رو با عمو قالیباف زدین کف خیابون، عشق و حالاتون رو کردین، الان میگین کاش نری؟ باور کنید دلمان تنگ است. ولی به جایش دهانتان گشاد. دلمان تنگ است برای پدری که سالها پدرانه برای ما سخن میگفت. دلتون یه زمانی واسه سردار و شیخ حسن و پرپکان و هنیه و یحیی سنبار هم همینقدر تنگ شده بود، ولی خب یه ما بعد انگار نه انگار. کلا شما ارازشه نشون دادید که خیلی زود از پدراتون و عموهاتون مووان میکنید میرید سراغ بعدی، یعنی درگیر اکس نمیشید، سریع میرید سراغ نکست. خب اینم برنامه این هفته، امیدوارم حال کرده باشین و ما رو در یوتیوب و اینستاگرام دنبال کنید، کامنت هم بذارید، همه کامنتاتون خونده میشه، کلی هم انرژی میگیریم. دمتون گرم تا شنبه شبای دیگه. تو پایین بگیر، بابا میگفت نزار بشه روح تسیر، بچه های تو کوچه هنوز تو فکر پرواز، حتی وقتی دیوارا میگن نمیشه بساز. اینجا دارن دوتا زندگی، یکی تو ویترین یکی تو خستگی، یکی واسه زنده موندن تو روز روشن، یکی که شبا بیدار میشه تو دل من. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه، حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. ما نمیخوایم بشیم قهرمان قصه، فقط
نفس راحت به دور از قصه، یه بوسه وسط خیابون شلوغ، بدون ترس، بدون قایم موشک و دروغ. نه بحث چپ و راست نیست اصلا، امشب حرف دل بیهوده نیست رسما. میلیون آدم زیر لب میگن با حسرت، میشه فقط زندگی کرد همین یه فرصت. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی.